نقشه‌ای آمریکا برای این منطقه غرب آسیا که خودشون بهش میگن خاورمیانه داشتن که بر اساس او اسم خاورمیانه جدید رو آوردن، اسم خاورمیانه بزرگ رو آوردن. What we're seeing here, in a sense, is the birth pangs of a new Middle East, and whatever we do, we have to be certain that we're pushing forward to the new Middle East, not going back to the old one. محور اصلی این نقشه و قلب این نقشه عبارت بود از سوریه، لبنان، عراق. اینا میخواستن کاری بکنن که عراق کشور تاریخی با عظمت، با این همه افتخارات تحت تسلط صهیونیست‌ها و آمریکایی‌ها قرار. سوریه مرکز به این مهمی کانون مقاومت در مقابل رژیم صهیونیستی در اختیار رژیم صهیونیستی در واقع قرار میگیره. لبنان هم که تکلیفش معلوم. اینا اینو می‌خواستن، این کارو می‌خواستن انجام بدن. دولت‌هایی در این سه کشور بر سر کار بیان که تسلیم مطلق و نوکر آمریکا باشن. هر چی که آمریکا می‌خواد اطاعت کنن و برای او عمل کنن. نتیجه چه خواهد شد؟ نتیجه این است که تمام این منطقه میشه پاانداز رژیم صهیونیستی. همون نیل تا فراتی که اونا گفته بودن به یه شکلی تأمین خواهد شد، ولو نه به شکل سیاست ظاهری، به شکل سلطه و نفوذ و تسلط معنوی و واقعی. این رو میخواستن انجام بدن. حالا شما نگاه کنید به واقعیت، ببینید واقعیت با اونی که اینا میخواستن چقدر فاصله. لبنان رو نگاه کنید، نتوانستن هیچ غلطی بکنن. عراق رو ملاحظه کنید، اونچه که اونا خواستن درست عکسش انجام بده. سوریه رو ملاحظه کنید، البته در سوریه آمریکا و متحدینش جنایت‌های زیادی کردن. دست اینا تا مرفق در خون مردم سوریه آلوده است، در این شکی نیست. داعش رو راه انداختن، همین تکفیری‌ها، جبهت النصره و امثال اینها رو در مردم رو به معنا قتل عام کردن، لکن نتوانستن پیش ببرن. امروز شما نگاه کنید موضوع داعش داره به پایان میرسه، تکفیری‌ها منزوی هستن به طور و درست نقطه مقابل اون چی که آمریکا می‌خواست تحقق پیدا کرد. مسئله اینه، دعوا اینه ان مقاومتكم وصمودكم وجهت ضربة قاسية لمشروع الشرق اوسط الجديد الذي تحدثت كونداليزا رايس ان مخاضه كان في حرب تموز، ولكنه اصبح سقطا لانه ولد غير شرعي. شما شنیدید نطق ابلهانه این رئیس جمهور آمریکا رو در سازمان ملل. نشان دهنده این است که هم عصبانی‌اند، هم درموندن، هم از لحاظ فکری دچار مشکل و عقب ماندگی هستند، دچار سبک مغزی هستند. یعنی هر سه چیز رو این نطق نشان داد.